سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزتون مملو و از دوستی، آرامش و موفقیت باشه و حالتون خوب باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، فرزند، مهاجرت، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون را انجام دادیم با هم ببینیم حضرت حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنن. آن شب قدری که گویند اهل خلوت امشب است. یا رب این تأثیر دولت در کدامین کوکب است. تا به گیسوی تو دست ناسزایان کم رسد. هر دلی از حلقه‌ای در ذکر یارب یارب است. کشته چاه زنخدان تو هم که از هر طرف 100,000 گردن جان زیر طوق قبقب است. شهسوار من که مه آینه دار روی اوست. تاج خورشید بلندش خاک نعل مرکب است. عکس خوی بر عارضش بین کافتاب گرم رو. در هوای آن عرق تا هست هر روزش تب است. من نخواهم کرد ترک لعل یار و جام می. زاهدان معذور داریدم که اینم مذهب است. اندر آن ساعت که بر پشت صبا بندند زین. با سلیمان چون برانم من که مورم مرکب است. آن که ناوک بر دل من زیر چشمی میزند. قوت جان حافظش در خنده زیر لب است. آب حیوانش ز منقار بلاغت میچکد. زاغ کلک من به نامیزد چه عالی مشرب است. خب دوستان، در تفسیر این غزل حافظ میگه تا الان تلاش‌های زیادی برای رسیدن به مقصدتون کردید، ولی الان موقعیت مناسبی به شما رو میاره و باید تصمیم نهاییتون رو بگیرید. به جرئت میشه گفت که به زودی شاهد موفقیتتون خواهید بود. در راهی که پیش رو دارید ثابت قدم و مطمئن حرکت کنید و بدونید که شانس در خونه شما رو زده. و این مورد رو هم اضافه کنم که توفیق شما در گرو مردمداری و توجه به دانش و اندیشه‌های متعالی هم هست تا اونها رو به عنوان چراغ راه ازشون بهره بگیرید. ستاره اقبال شما در حال درخشیدن هست. در راهی که بهش ورود میکنید پیروز میشید. به مقام منحصر به فردی دست پیدا میکنید. به خودتون و توانمندی هاتون تکیه کنید و از تلاش هاتون دست بر ندارید. استفاده درست از توانایی هاتون، شناخت درست از توانایی هاتون میتونه شما رو در راه رسیدن به هدفتون و در راه رسیدن به موفقیت کمک بکنه. و باید بدونید که شناخت و استفاده درست از توانمندی ها یکی از راهکارهای مهم موفقیت هست که من به خاطر دارم در مورد این موضوع خیلی قبلتر توی همین چنل ویدیویی تهیه کرده بودم که لینکش رو براتون میذارم تا بتونید ازش استفاده بکنید و بتونید توانمندی هاتون رو بهتر بشناسید و به موفقیت نزدیکتر بشید. حافظ میگه به زودی برای شما فرصت مساعدی فراهم میشه. بخت و اقبال به شما رو میاره و زمان کامیابی شما فرا میرسه. برای رسیدن به مقصدتون به خداوند متوسل بشید. از خداوند کمک بخواید و از تأثیر دعا غافل نشید. گرچه به نظر میرسه که امکانات فعلی شما محدود هست، ولی میتونید با استفاده از همین امکانات محدود و همونطور که گفتم توانایی هایی که در وجودتون نهفته هست به کامیابی برسید. فقط کافیه که دست از تلاشتون بر ندارید و خودتون رو سرزنش نکنید. شما انسانی با اراده صمیمی و مهربون هستید، اما متاسفانه این زیبایی ها به علاوه زیبایی جمال گاهی وقتا موجب غرور شما میشه، در حالی که باید بدونید
شاخه درختان هرچی پربارتر باشه افتاده تر میشن. پس بهتر شما هم به داشته هاتون، به زیباییتون، به کمالاتتون و تجربیاتتون مغرور نشید و از اونها در راه درست استفاده بکنید. فالی که گرفتید، نیتی که دارید، نیت خوبی هست. ستاره اقبال شما در برج 100 دیده میشه، یعنی همون مرداد ماه، و به امید خدا در ماه مرداد منتظر خبرها و اتفاقات خوبی باشید و بدونید با تلاشتون، با ارادتون و با کارهای درستی که انجام میدید آینده در دستان شما هست و موفقیت در چند قدمی شما چشمک میزنه، به شرط اینکه درست بتونید از موقعیت هاتون و مواردی که گفته شد استفاده بکنید. دوستانی که برای سفر نیت داشتن باید بگم فعلا مسافرت براتون توصیه نمیشه و اگر هم برای خرید و فروش نیت داشتید، خرید به جا هست، براتون سود و منفعت داره، اما برای فروش فعلا زود دست نگه دارید. و دوستانی که برای ازدواج و طلاق نیت داشتن، ازدواج حتمی هست و براتون مقدماتش فراهم میشه و اتفاق میفته، اما طلاق در حال حاضر اتفاق نمیفته. و اگر هم برای بیمارتون نیت داشتید، انشالله و با امید خدا بیمارتون رو به بهبودی هستن و شفا برای ایشون نزدیکه. حافظ بهتون توصیه میکنه یکی از دوستانتون که احساس نزدیکی باهاش دارید و خودتون میدونید بعضی از رفتارهاش ناپسند و ناشایست هست، قصد فریب شما رو داره ولی کاری ازش ساخته نیست. شما اعتماد به نفس و اتکای به نفس بالایی دارید، اما سعی بکنید قدری فاصلتون رو با این شخص رعایت بکنید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه دل به کسی یا کاری سپردید، این کار یا این شخص برای شما مناسبه و ممکنه انتخاب این کار و انتخاب این شخص برای شما گشایش داشته باشه. و موردی که بهتون داره توصیه میکنه اینه که سعی کنید در کارهاتون، در روابطتون طمع نکنید، زیاده خواه نباشید. گاهی وقتا زیاده خواهی باعث میشه که شما به درد سر بیفتید و بعد با خودتون میگید که اصلا این زیاده خواهی ارزش این همه درد سر رو نداشته. و اگر هم در حال حاضر با شخصی در رابطه هستی، رابطه احساسی، رابطه کاری با همکارتون، حافظ بهتون میگه اون شخص خیلی شما رو دوست داره چون منافع شما با هم پیوند خورده، موفقیت شما با هم پیوند خورده، ولی یکی از شما دو نفر زیاده طلب هستید و به حق خودتون خیلی قانع نیستید. همونطور که بالاتر بهش اشاره کردم که زیاده خواهی نکنید، مجدد اینجا داره تکرارش میکنه و بهتون توصیه میکنه که این مشکلات شما با کمی گذشت در راه رفاقت، در راه همکاری قابل حله و اصلا هیچ جای نگرانی برای شما وجود نداره. از اینکه دیگران به شما حسادت می‌ورزند، علتش تعریف هایی هست که شما در مورد کارهای خودتون میکنید. خیلی زیاد تعریف میکنید و خوشبختانه واقعیت هم داره، ولی گاهی وقتها مردم ظرفیت پذیرشش رو ندارن. پس خوبه توی این مورد قدری دوراندیش باشید و دلیلی نداره خیلی جاها از موفقیت هاتون، از پیشرفت هاتون بخواید صحبت بکنید. ممکنه توی چند روز گذشته با یکی از دوستانتون بحث و جدلی بینتون پیش اومده باشه. حافظ بهتون میگه نگران این موضوع نباشید، بینتون این اختلافی که بینتون پیش اومده حل میشه و نگران این نباشید که بین شما و دوستتون جدایی حاصل بشه. این اتفاق نمیفته، چون اگر میتونست از شما دل بکنه و ازتون جدا بشه، بعد از همون بحثی که بینتون پیش اومده بود این کار رو انجام میداد. در آخر هم حافظ میگه گاهی وقتها آدم‌ها علت شکستشون رو ناشی از تبعیض یا سیاست و بدجنسی اطرافیانشون میدونن، اما باید بدونید که
اگر میخواید آدم موفقی باشید و شکست نخورید، ترجیح بدید که خودتون رو مسئول شکست هاتون و مسئول اشتباهاتتون بدونید، نه دیگران رو. وقتتون رو صرف عیبجویی دیگران نکنید و سعی کنید وقت گرانبهاتون رو صرف تلاشتون، صرف ساختن خودتون بکنید. وقتتون رو صرف این بکنید که خودتون رو قوی بکنید. و نکته قابل توجهی که اینجا بهش اشاره شده اینه که افراد ضعیف و افرادی که بازنده هستن همیشه فکر میکنن برای برنده شدن یا بازنده شدن قوانینی وجود داره، اما افراد موفق میدونن که هر قاعده‌ای در هر کتابی رو میشه نادیده گرفت به غیر از یکی، و اون یه مورد اینه که همون که هستی و چیزی که میخواستی باشی، و تنها برگ برنده دنیا هم همین هست که شما چه کسی هستید و دوست دارید به چه کسی تبدیل بشید و چقدر برای رسیدن به اون مورد و به اون شخصیت تلاش میکنید. به قول معروف هر چقدر پول بدید پلو میخورید. پس خوبه که برای رسیدن به هدفهای بزرگتون، برای آینده درخشان، تلاشتون رو هم افزایش بدید و بدونید اندیشه های بزرگ تلاش های بزرگ هم میطلبه. سپاسگزارم که دلتون رو به این فال سپردید و تا اینجا همراه من بودید. حافظ این پیر دانای شیراز همیشه چیزی برای گفتن داره، برای هر دل، برای هر حال و برای هر لحظه. اگر این فال تونسته نوری در دلتون روشن کنه یا حرف دلتون رو بزنه، حتما سری هم به فالهای دیگه کانال بزنید. شاید در میون اونها پیامی نهفته باشه که منتظر شنیده شدنه. فراموش نکنید هر بار که دیوان رو ورق میزنیم در واقع داریم دلمون رو ورق میزنیم. تا دیدار بعدی، دلتون شاد، فالتون نیک و راهتون روشن. یادتون نره اگر نظر یا تجربه از فالتون دارید برام بنویسید و برای دیدن فالهای بیشتر کانال رو حتما دنبال کنید. با عشق تا فال بعد، به خدا میسپارمتون.